دیگه ساعته بشیدم بای کارده؟ بس دیگه تکو تمام شد میگم تقسیم می‌کنم باز کار ندارم میدم برو کولو لازم گوشم بگیم من دیگه چی گوش میگم بگم زنده دارم چه باز کار ندارم باز کار ندارم اینو خواسته عملی اینو عمل خوش من قلعه چه خد عمل بیان ولی عملی کنه آرزو دست بود دست میخواد باز کار ندارم یه لحظه توضیح دم سوت میخواد توضیح لازم نیست سیما تو چه با همین خیلی بشینه این خیلی انا بتمنى بلش کن بلش کی گفت بيني كم بلش کی بابا راكوا يقوم راكوا آرزو لا تخافي يا ابو السلام آرزو مثلا یعنی تو مثلا خیلی تونه ثابت که رفتی میره برداشت داخلی و یعنی اصلا یه بوتاری با زن زندگی کنه و چم داری سلام آرزو چطور تو قشنگ من اومدی بیا با این زندگی کنم تو زینه داشتی بعد یه اومد بامو زینه تو داشتم حرف سال زینه چه اگه زینه چه یه بخه دونم یه زینه خیلی نگوزه بعد شفا بوستان نکرده تو وقتی درست یه زینته سیستم رو برداشته باید تو باز زندگی بگو میخواد چیت بستاد چیت میخواد چیت بگو بستاد چیت میده خب میخواد چی بگو میخواد با قبل حرف بزنی حرف بزنی واسه جواب تموم خب میخواد آمره میره بازار قبل از آمره نه الان میگم میده گوش ببینم دیگه سری از گوشم باش بگو الان عصبانی خب عصبانیه واسه کار نه تو خود زنگ بگو چه فکر خود بعد من دونم اشتباه کردم من دارم اشتباه کردم من نگم جو میفهم و از زینت یعنی زینت جوت نیست زینت خیلی نگود بزنی ها به چه میخوام بزنم سیسه دیگه خیلی بوده ایگون تو نیفهمی تو خود زنگ بگی من خود بردارم میخوام بزنی هی گوشم بچ میشم بگی تا خود بزنی ایگون خودت خوش میگی خودت خوش میگی چون حرفشو باور میکنی خودت باور آها زینت خیلی بگی زینت ایگون معلومه نیخوام خودت حرف من نه باور چیزا بازنده این موضوع چرا راز زنده چی موضوع شما بازنده موضوع چرا خوش دیدم و تیگون بیا با خود صحبت کن رو تیگیسه با خود صحبت کن خب معلومه برامش بیاری که زینه جمعه چه نشونه نشته باور کن چه معنی چه نشونه نشته باور قبل هم وقت تیم گفتی زینه جمعه نارم قبل من گفتی جمعه بیا بخوام من تو بگم تقبلی چه نه الانی بود هر چه دیگه تا حرف آرزو من میخوام صحبت کنی خب بهت بگم چه موقع معلومات سیت گلانده ها بکن دیگه چه کنی میخوام شده سیت آقا سیت بازنده بود تو تو بازنده بود خوشم میشه چه هم حرف بزنی تو به خاطر احمق و همه گذشت فهمی فهمی خوشم الان اگه سینه جوه چه به حرف ستا باور کن که تو سر حال روی چه دروغ همین الان سیت ببین چند سال با همین الان یا داخل نگی بفهمی سینه جوه میخوای باور کنم نه گوش بدی به گوش تا میخوام گوش میدم خیلی چه کنی سیت درو هم چردی درو چه چرد سیت با هم واقعا یاری بس میخوام سیت درو واقعا یاری بس دیگه ها این بحثه چند سال با همین تازه که زینه جوه چند سال تو خود باور کنی چند سال پیش با هم ها بی تو کاری می‌چه ما چند سال با هم خب سیت بعد درو زینه جوه نیست زینه جوه نیست تو خلاص درو کنم از زینمی آوردش می‌بینی هون مگه ایگام نیست زینه جوه تو خود بگو اصلا با عقل جور دریایی اگه از زینمون میار میشی رو خدا سیمه بگو اگه زینه میار میشی رو خیلی گول بزن یعنی زینت ها زینت خیلی گول بزن نه چه گولی دارم تو بزنم سیزا حرف فقط داری درو کنی فقط داری درو کنی بتونه اشناسم حرف بزنم تو حرف بزنی هر چی بهت دیگه حرف بزنی
میخوام بگی احمد اسم میتونه میخوام بگی تو چرا نه اسم میتونه تو سیخه که اسمت هیچی نیگو بگی من اسمت بس چه احمد اسم میتونه همین تو زنده ما شاید اول زنده ما اصلا کاری به زندگی تنام ها کاری به زندگی تنام باز کارا دارم بعدش هم ایا اینو و خواسته احمد اینو احمد خوش به میگه قلعه چه خد احمد بیاره ولی احمدی که نه آرزو دست باز گوش دست بیام رو دستم میخواد باز کارا دارم یه لحظه توضیح دوم سیت میخواد توضیح لازم نیست سیما تدری چی با همین خیلی بشینه خیلی بشینه خواسته خود قشنگ اونم یه زینت این خیلی نگوشی بابا برام زینت هیتی زینش خیلی بابا لحظه آروم بود یعنی زینش نیست یعنی زینش یه دقیقه باز کار باید تیتی من یه دقیقه باز کار دارم کار نشد چه تعلیق الان چه باز کار دارم من وقتی یه دقیقه باز کار دارم حسابی هم دارم بابا تو چی میگی حبیبی بابا تیگه رقم عاشق ابدی رقم خدیجه بلند ابو یه لحظه چطور نشد تازهش خجالت میکشی تا چطور؟ بابا رقم بگم یه دقیقه باز و یه لحظه گوش چه تعلیق زشت در همسایه آبرو داری میگم يقوم اجي من الزينات يوم ستوليش زازي دوم تبيني يقوم ستة ستوليش ستة تبيني حرفين اصلا تماريسي يقوم ستة حرفين بطلنا يلا يلا گوشم کارم یه دقیقه گوشم یه دقیقه من نمیت يقوم میخوام آقا من کارم باید يقوم تصل فقط حرف فقط خوردی حرف خوردی چند سال با همین یه تازه گزینه جو تست قبلش بودم باور کنم وا خو این مشکل يقوم تقسيم من نبي یه لحظه بیایی بر کارم دارم کارم داشتم انا تلاش تقسيم نخسي تو انا باش معرفي نشدي نه سشنانه سشنانه منو چه داره نگاه چه داره بس بیا ساعت بیا پایی بس سلمداد تعال طرف سلمداد خود ساعت کنم ساعت کنم دستم ننه یه ساعتی من حرف تو ساعتی نمیگم آره قشنگ زندگی ما خراب شد يقوم زندگی چی نخراب زندگی چی نخراب زندگی چی نخراب متى زندگی شد تو سکون ایوان قشنگ صبر کن تعرض ما فرصت يقوم برا کورو یا برا کورو چه یا سکون تو خوش کشیده خود چه کنم برا اینو خیلی خوبه يقوم يغرم يقوم الان يغرم بدون کو آرزو یه لحظه باز چیزی که جمع کنه برا کوی چیزی چه چیزی فهمی تو چی پشت کشیده خود چه کنم ای چاش کنم چی تو پشت کشیده چه کنم چی تو پشت کشیده چات کنم ما خوش میره ناره خب میاش کنه خمس زندان هر نزالی نیمو دستی تو باید بشی من نمیتونم ببرم چه رخوت دیگه ساعتی بشیدم اوه بای کاره بس دیا سکو تمام شد دعوای ما داریم چی واسه میگم همینه فقط حرف خوش حق داره وقت زال ده بار دام میشی گفت خب من زنه داشتم دوباره این آره میگه چه کنم وقتی میفهمه درش خب چاش کنم میفهم خب تاثیر میتونه میفهم ازش چی چیزش میگفتی دیگه اتفاقا نواس میاد گفتی احمد خدیجه این همهش تقصیر دویخم همه این مقصر دویخم اصلا ما قرار نمیاد ما همین شکلی بیاد ما رفتیم دویم زنگ گنو آرزو آرزو برو چه خطرات اینانو چون اصلا چی خواهد شرمنات بازو دراره باش هم تو هم اتفاق سی بگفتم اینجا حافظه داخل کنه در روز نمیگه چیزی نبود بینام کارم زدم میکنین همیشه یه دونه دونه سیج بگم یه حرف واقعا جور دارم اشتباه چه شد آرزو اسمش می؟ آه آرزو
زم که اوتا آرزو به خدا قصد بدی نارم جای نارم شناختی زندگی نخیر چه قصد بدی نور زندگی خراب نیست به خدا اگه خود خرابش خرابش کنی خرابش نیست اصلا خرابش من هیچی اصلا به زندگیت نمیخوام و فقط جان نارم چی میخوام و الان زندگی جو بینا احمدم به خدا من زندگی جو شد یا قربا که حرفت رو باور کنم یا اینکه زینه جوش بگو این مزخرفه که برای زن خیلی عمل کن برای حال کنار برای دم کنار سکم محمد نصیب توضیح داد نیخواستیم توضیح بدم نیخوام برم نیخوام بینیم اصلا نیخوام بینیم ولی تدرج نیخوام بینیم الان این خیلی هم در کنی خدا کن سب که تاسید بگم نیخوام برم سکم خزانه برم سب که تاسید بگم نیخوام سر کنم برم الان نیخوام بینیم اولش نیخوام زینه بینیم جو شد نیخوام بینیم باشی یه لحظه میخوام لباست چه نبوه خبرتونه؟ چه خبری؟ سب کن چه خبری؟ بر عقب چطور ساعت متواره؟ خبره کول تو؟ چطوره؟ دوباره چطور؟ چطور خدیجه؟ بلش کن بل که تده؟ آدم که برم خبره کول؟ برم کوله داره تو؟ خبره چی؟ یه زاید خیلی چه گیری تو؟ بندی خیلی چه گیری؟ بلش کن بشی خیلی چه گیری؟ همین الان یامه میگه زندگی من خراب شد زنده چی خراب؟ تا امروز بیشتر میرو؟ ها ساعت چی؟ بعد همین اول زندگی کنه بقیه شدن خب ساعت کنم ایگام خبره کول تره خبره کول اما کن بلش که خواب برم خبره کول ایگام انت نیفهمی خیزان نامه چه برم میفهمم بخواب برم ایگام جاین بلش نامه کن میخوام برم بس که تره بکو بشی گم هیچ چه گیری تو؟ خبره کول تو ببرید خبره من تو بیرون نه تو کن چی میگیری؟ واسه دقیقه بیا خلاص واسه دیگو بیا خلاص واسه دقیقه کارش دار کارش داری؟ بر دیگو واسه رو بیا اینا من تحصیل تو هل خمه بیا بر تیگم بیا خیلی چی گیری؟ اینه بیرون بعده سنی خیزم سنی خیزم خبره کلو کونه داری برو خبره تی فراسته چه وضعیت دیگه نه هیچ خبردار نیست ما هیچ خبر نمیشه الان هیچ کنه هایش میاد هیچ کنه نیست همه چیزه خب بتا همین واسه من دارم چه دیگه ایگو من دارم چه دیگه زنده چند خراب چیز زنده خراب خود فهمو چی زندگی خیلی شروع کنی اگه مثلا ایگم ایخوام ایخوام بلد ولی اول خود الان تو برای سلام سیچه خب برای سیچه تو ایگو می جان نه ایگو باید به غیر جواب تکیش کنه نه الان جواب شد بود جواب خب باید باز اون امانی نرسه نیمو خبره کول خشتینا ایگو برای کول الان خشتینا برای کول سگو یه حق به تا او حق داره تو اما داره چیز سینما تحصیل جواب زنگ داره خیلی فرق دونم فرق داره الان گوشم بجی جای ناری هیچ کنم یادش نیاز چیز میفهمی تو بس ده با برو نیفهمی اصلا آن نیست نیفهمی خب تو نیفهمی خب داری چون باید صحبت کنم تو نیفهمی نه نمسته انا باید بلش کن بلش کی گو بیایی گو بیایی باسی بلش که پاور برای کوه ایگو برای کولو برای کولو من جایی به خدا هیچی نیست آرزو سگم سکو حواست یاد زایی فکر خطر برای کار بکن هلای میری همینه چند بجی فراست چمی هم واسه فلازافو حالا با این فراست من چه کنم الان دوباره بیرون الان خود اشتباه کرد خیلی دیگه الان اگه خیلی درسته او بسامه ببر بیای کم آب خواهر احمد
تو سی سالگی اگر زینش نیستی تو سی سالگیش حسن یکم آروم بود. میخوا آروم لازمی آروم نه. سکون. تازه اون داخل میمونم. یکم خجالت میکش. بابا خجالت زنده خراب کرد دیگه خجالت بکش. این حرف نیزنی. یه اوی دارم احمد یه چیه؟ خیلی پیما خیلی پیما خیلی مریض. اون مریضه اون مریضه احمد اگه بخواه از این به بعد داخل این خونه ای اتفاقا گفته به تامه ببر. حداقل این چیزی بهتون راحت کنم. بریم یه دقیقه بیرون منو باز. خب بریم. لازم برو خب باز صحبت کنم. بیرون. خب صحبت. بوسی بر. بشین. بشین. اینو میخوام. بشین نه اینو میخوام شینو. بشین لازم بشین تو من سته. بدم کن. اینو میخوام چه شینو. داشت؟ خودت الان چه دیدی؟ چه دیدی باید کرد؟ درو چه میگی؟ زید زدی ما؟ دیدی چه دخوای؟ دل میخوای کار لیکنو. دل میخوام. وای گم چه دل داری؟ میخوای کار لیکنو میخواستم. چی خواهی؟ چی خواهی؟ دل میخوام. گم چه داری؟ قشنگ یه زینه جا نیست. تو باید میخوام. تو باش رفتاری که نیستی بوده آمد او یاره خیلی سی بخیلی سی بخیلی یه قرار داده نیسته او یاره میخوام نه زینه جا نیسته هی من زینه جا نیسته زینه خیلی دور میکنی خب باشه چیز قبلش هم نگفتی زینه جا نگفتی جا داری دیگم یه اتفاق نمیشه صد اتفاق چی نگفتی اینا هم گفتی سکیه نزدم. خوش خب. هی زندگیت خرابه. نمیخوام تو رفتی چه اصلا اجازه نمیدی. چی ساجیه بسه زشت آبرو داریم حتی بس آرزو بس بیا آرزو مرد بس بیا برادر برام کن یه دستم بدی برام کن برده برده دقیقه باش گوشت جلوم بدبختا بیام چون اول اخلاق تو نگفت سمی نگفت تیز نجاتی سوال نگفتی خود سی سوال نگفتی میگه اتفاق میشه مثل صحفا میشه نمیره اتفاق میشه ها دیگه هم برام میخواد برو گوش هم بگیر
آقا بعد بشه ما برم ایمان تو با هم زدی سب ایمان تو با هم اون بنده خیلی یه جای حادثه که نه چه دیگه خیلی میخوام بابا میگم گوش حالت ما خیلی دم گوش دیدم برادر میگم الان میاد من زندان میفهم بابا چه زندان بابا چی زایو خدا بابا چی زایو میخواد آه خانه که زایی برادر میگم چه دقیقه یه دقیقه گوشم سلام کو برادر داد آرزو بس بیا بس بیا آرزو بس بعد خواهش کنم بس برو تو من نمی‌بینی خیلی ببینی بیا برو واسه نمی‌رم بیا واسه کار بیا در واسه کار دارم زشت ساعت کنم نگاه هم ساعت داریم زشت من باشه دیوونه برادر چطور تو اگه هم چیزی نمی‌کنی برادر دیگه حالت نرم کلی هیچ کنه حال کاملا حال نداره من متوجه حال نداره وای سری ما دایز دیگه برو تو بیا برو کار دارم واسه کار دارم یرا بس میتونم برو واسه همین واسه میشه میرو میشه میگم واسه برو خیلی چیه میشه میرو نیو میشه میرو خدیجه مجید مجید دو هم هر چی چوب میگی آرزو بس آرزو بس زنده خراب خب
نیخوام گفتم اینجا اخلاق رفتاری چرا نگفتم آقا چرا نگفتی تو دوزیرش اول هم نگفتی زیرا کو میخواد زیرا جام اتفاقا یا یه بیشتر زیرا جا درو مکن زیرا جا دسته بعد هم پول بعد حق نداری دست واسه نمیبینی داشو کو آرزو چه خبر آرزو گوشم میگی برو گوشم میگی تو بیا برو تو چی کنی میخوام برم خوش کار بو سیری کو بده نه تو باز نمیشه کار دارو نکو ده هیچی نیسته اون مال احمده نکو بشی بشی کمتونم یه چیه کمدتونم یه چیه لباس احمد چه خواهد کمتو ها اینجا احمد داخل اون کمدیه نه ده همه بگو قشنگ خیلی خیلی فقط دو تا تو چش اینجا احمده اون تاش اینجا بیرام سلام کن لباس میگه شما ما لباس میگوش کپوس آشکال عوضی نه میخوام تو میخوام بشی کار بلام تو خود بلام کده خودته بلام بخوام چه دیزنی چه خودته سکه برای میخوام گوش برای میخوام بلام کنی میخوام اینو برام خوبیت که مثلا نه واسه میگم بچه‌ها میخواد